کجا رفته بودی آخه؟ گوشی تو چرا جواب نمیدی؟ با هوری رفته بودیم یکم خرید بکنیم. بیخبر این همه وقت بیرونی. گوشی تو چرا جواب نمیدی؟ شرمنده شفی، آخه گوشیم سایلنت بود، ببخشید. موبایل هوری چی؟ اونو که یادمون رفت با خودمون ببریم. از دست تو هوری. باشه، حالا تو هم آروم باش. اومدیم دیگه. برای هوری کادو فرستادن از طرف خانواده شوهرش. دیدی بهت گفتم؟ زود باش، بیا. خانم، ما نه ایشونو میشناسیم و نه از عقدشون با جمال خبر داریم. به ما رحم کن خانم. ما آدمای شریفی هستیم، داریم نون زن و بچه‌مون رو در میاریم. شما و جمال هر ارتباطی داریم برای خودتون نگه داریم، ما رو قاطی نکنیم. اگه بخوای بیشتر از این آبروریزی را بندازی، اول باباتو با یه تیر خلاص میکنم هوری، بعدشم خودمو. بیا جمال، من برات سوپ پختم. تو صبح داشتی اسم هوری رو میگفتی. یادت اومد کیه؟ اگه یادت نیست اشکالی نداره، بعدم کم کم یادت میاد. اصلا نیازی نیست به مغزت فشار بیاری جمال. هر وقت یادت اومد برای چی سوپتو نمیخوری؟ برای تو درست کردم جمال. خب باشه، اینجا بشین، من برم داروهاتو برات بیارم.